دوستای عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. بیایید تو این هوای بارونی یه سری به خیابون ویلای تهران بزنیم، بعد از اونم بریم شیرینی مارکی معروف و در آخر هم پارک هنرمندان. امیدوارم که همراه هم باشین و از دیدن این ویدیو لذت ببرید. دوستای عزیزم خیلی خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. اینجا خیابون انقلابه و من دارم از سمت میدون فردوسی به سمت میدون انقلاب و خیابون ویلا قدم میزنم. امروز که اواسط بهمن ماه هست دیدم داره بارون میاد، گفتم بیام توی این حال و هوای قشنگ از این محدوده شهر فیلم بگیرم واسهتون. الانم ساعت 3 عصر هست و دمای هوا حدوداً 10 درجه سانتیگراد. وقتی تهران بارون میاد واقعا خوشحال کننده است، چون میدونی بعدش هوا یه مقدار تمیزتر میشه و آسمون بعدش دیدنیه. اینجا تقاطع خیابون انقلاب و خیابون نجات اللهیه توی منطقه 6 تهران که قدیم‌ترا بهش میگفتن خیابون ویلا. این خیابون جهت شمالی جنوبی داره و اینجا جنوب این خیابون هست و بعد از خیابون کریم خان به قسمت شمالی این خیابون میرسیم. ما توی این ویدیو فقط همین سمت جنوبی رو فیلم گرفتیم و رفتیم سمت پارک و کافه های معروف این محله. توی خیابون ویلا و کلا محدوده کریم خان کافه خوب خیلی زیاد هست و شما یه خورده که توی کوچه های این محدوده قدم بزنین کلی از این کافه ها پیدا میکنین. کافه آپارتمان، کافه نزدیک، دایموند، کافه تایپ و کلی کافه خوب دیگه اینجا هستن که باعث میشه قشر جوون و نوجوان توی این محله زیاد رفت آمد داشته باشن. یکی از کافه های خوب این محله کافه تهران کوچه خسرو بود که چند سالی از اینجا رفتن، ولی قبلا که این کافه وجود داشت به خاطرش کلی توریست می اومد اینجا. یه اسم یکی دیگه از مشخصهای محله که خودش باعث جلب توریست ها میشه فروشگاه های صنایع دستی پرزرق و برقش هست که بهترین آیتم ها رو توی این فروشگاه ها میشه برای یادگاری یا سوغاتی خرید. اینجا دو سه تا قنادی خیلی خوب وجود داره که یکیش قنادی لرد و یکیش هم شیرینی دانمارکی هست که خیلی قدیمی و نوستالژیک هستن و مشتریهای ثابت خودشونو دارن. من از شیرینی دانمارکی و قیمتاش فیلم گرفتم و توی ادامه ویدیو میبینیدش. اینجا تقاطع خیابون نجات اللهی با خیابون سمیه است و انتهای این خیابون میرسه به پل حافظ و دانشگاه امیرکبیر. کلا دانشگاه تهران و دانشگاه تربیت مدرس هم فاصله زیادی با اینجا ندارن و همین موضوع باعث میشه
خیلی از خوابگاه‌های وابسته به دانشگاه توی کوچه‌های این محله باشن و کلی دانشجو ساکن اینجا وجود داشته باشه. از این ویترین ها هم فیلم گرفتم تا ببینید که فروشگاه‌های صنایع دستی این خیابون چه چیزهایی برای فروش دارن. اینجا هم تقاطع خیابون طالقانی و نجات اللهی هست. خب داریم میرسیم به شیرینی دانمارکی، بریم با هم تنوع و قیمت‌هاش رو ببینیم. اینم بگم که این شیرینی فروشی به دانمارکی های داغش معروفه. شیرینی گردو خرمایی کیلویی 140,000 تومان، رولت مربایی کیلویی 130,000 تومان و تارت های بزرگ هر عدد 130,000 تومان. اینم قیمت چند مدل شیرینی دیگه که تقریبا همشون کیلویی 125,000 تومان هستن. قیمت کیک های شیرینی دانمارکی کیلویی 90,000 تومانه و نون کاتا هم کیلویی 120,000 تومان. اینجا هم قسمت پیراشکی ها و کروسان ها. قیمت پیراشکی اسفناج کیلویی 140,000 تومان و قیمت هر کروسان بزرگ 40,000 تومان. این هم شیرینی های جعبه‌ای آماده که داخلش باقلوا و کوکیز هست. قیمت باقلوای استانبولی رو اینجا زده 140,000 تومان. بریم داخل کوچه عراق که همین اولش یه کافه داره که دارید میبینیدش. انتهای این کوچه میخوره به خیابون قرنی و اون سمت دیگه خیابون عراق هم میرسه به پارک هنرمندان که کنار خیابون ایران شهر هست و توی ادامه میریم با هم این پارک قشنگ رو ببینیم. خب اینم از خیابون ایران شهر و پارک هنرمندان. به این پارک ایران شهر هم گفته میشه و قدمتش به دوره قاجار برمیگرده. این پارک در اون زمان باغ و عمارت یکی از شاهزاده ها بوده و دهه 70 شهرداری فضای اون رو به شکل امروز در آورد. اینجا ضلع جنوبی پارک هست و سمت چپ آثار عکاس‌های مختلف رو برای نمایش و فروش گذاشتن و با ادامه این مسیر میرسیم به ورودی جنوبی و همون جایی که خانه هنرمندان این پارک هست. دوستای عزیزم اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفا مثل همیشه با لایک و کامنت های قشنگتون حمایتم کنید. حتما میدونید که لایک های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیو میشن و کمک بزرگی برای کانال من هست. از لطف و حمایتتون بی نهایت ممنونم. این هم خانه هنرمندان. خانه هنرمندان بخش‌های متفاوتی داره، مثل سالن نمایش، نگارخانه، رستوران، تماشاخانه و تالار کنفرانس. مؤسس اینجا اشخاص معروفی مثل ایرج راد و ایرج کلانتری بودن و اگر گذرتون بیفته اینجا ممکنه افراد بازیگر معروفی رو ببینید، به خصوص اهالی قدیمی سینما و تئاتر.
اگر به حیوان خونگی به خصوص سگ علاقه دارید و میخواید تماشاشون کنید یا اینکه خودتون یه دونه‌شو دارید و میخواید ببریدش گردش، این پارک بهترین جاست. هوا که خوب باشه اینجا پر از سگای بامزه و قشنگه که صاحباشون آوردنشون اینجا. الانم چون هوا بارونیه متاسفانه خبری از این قشنگا نیست. توی این پارک زمین ورزشی و یه شهر بازی کوچولو پیدا میشه و اگر به فوتبال دستی و شطرنج و تنیس روی میز علاقه دارید هم اینجا میتونید بازی کنید. این هم تندیس مادر و فرزند هستش که یکی از شاخص‌ترین تندیس‌های پارک هنرمندان و اثر آقای پرویز تناولی مجسمه‌ساز معروف هست.
از نظر دسترسی اگر بخواین بیاین سمت خیابون ویلا یا ایران شهر، از چند تا ایستگاه مترو میتونید استفاده کنید. مثلا ایستگاه مترو فردوسی، طالقانی و هفته تیر همشون از یه جهتی به این محله نزدیکن و با حدود 5 الی 10 دقیقه پیاده روی میتونید برسید اینجا. یکی از کافه های خیلی معروف این محله کافه تایپ هست که یه جورایی پاتوق هنرمندا و دختر پسرا محسوب میشه و من هر وقت گذرم به اینجا افتاده اینجا رو شلوغ دیدم و الان یکی از خلوت‌ترین روزهاشه. دوستای عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و بازم مثل همیشه با لایک و کامنت هاتون ازم حمایت کنید. مراقب خودتون باشین و خدا نگهدار.